یه لحظه فکرشو بکن، یه ماشین کلاسیک قدیمی می‌بینی با اون استایل خفن و ابدی که هیچ وقت از مد نمیافته، ولی زیر کاپوتش قلبش با تکنولوژی روز میتپه. خوش اومدی به دنیای رست و ماد. اینجا جاییه که رویاهای دهه‌های پیش با فناوری آینده قاطی میشه. بیا چند تا از شاخه‌های پروژه‌های رست و ماد دنیا رو ببینیم. اولیش پورشه 911 پروژه سینگر. یه پورشه دهه 70 رو میگیرن و از 0 تا 100 رو دوباره میسازن. موتورش هنوز هواخونکه ولی انقدر تقویت و تنظیم شده که مغز سود میکشه. بدنم هم که تبدیل شده به فیبر کربن سبک. طراحیش هم که دیگه حرفی برای گفتن نمیذاره. به معنای واقعی کلمه جاودانه. حالا برسیم به ایگل اسپیدستر. این نسخه مدرن و بی‌نقص جگوار ای تایپه. جگوار کلاسیکی که این بار یه موتور 380 اسب بخاری و یه گیربکس 6 دنده مدرن روش نصب شده و تبدیل شده به یه رویای زنده. انگار خود انزو فراری از قبل بیرون آوردن و بهش گفتن نگاه کن این همون چیزیه که ما اسمش رو گذاشتیم زیبایی. ولی رست و ماد فقط مخصوص ماشینای اسپورت و سوپر اسپورت نیست. آیکون 4x4 رو ببین. اینا اومدن یه فورد برانکوی کلاسیک رو گرفتن و تبدیلش کردن به یه تانک مدرن. چرم دستلوس، موتور V8 قولاسا و کلی امکانات لوکس بروز. یه آفرود کلاسیک که میتونه با هر SUV شاسی بلند امروزی شاخ به شاخ شه.